کی دلش میاد این دختر خوشگلمون رو بندازه توی کوره آلومینیوم زنده بسوزه، صدای جیغ زدن و التماس کردنش که دارم آب میشم ذوق میشم و بشنوه و لذت ببره. بله این آقا به دستور مقامات قضایی عکسش پخش شد. ببین تو رو بگیرن نباید اعدامت کنن، تو رو بگیرن باید کنجت کنم بعد بکشنه. چه قانونیه یکی زنده بسوزونه بعد راحت تو یک ثانیه اعدام شه؟ این آقا نامزد قبلی این خانم بوده، میفهمه آدم درست حسابی نیست، عراضلو باشه، هر دو ساکن اسلام شهر. این دخترمون تازه تو هتل اسپیناس مترجم بوده، آدم حسابی بوده. یه بار زنگ میزنه میگه ببینم رود اسید میریزه، یه بار زنگ میزنه میگه اون ماشین زیرت میکنه، تا اینکه زنگ میزنه میگه کار مهمی دارم بیا بخوام فلان یادگاریو بهت بدم. دختر میگه باشه میام که دست از سرم برداری، میکشش حومه شهر زنده میندازتش توی کوره آلومینیوم روشن میکنه و خدافظ. بعد از اونم یه جنازه سوخته این مادر مرده رو برمی‌داره تو بیابونه ربات کریم خاک میکنه. بابا شما چه مرگتونه؟ چی میخورید انقدر هار شدید؟ خانواده‌شون دست به دامن مردم شدن، میگن تو رو امام حسین اشتراک گذاری کنید اینو پیدا کنید. قبیله دنهش. قبیله دنهش اجنه متشکل از عفریت‌هایی است که نام آنها لرزه به اندام ساحران و بسیاری از اجنه میاندازد، زیرا آنها بسیار قدرتمند و همچنین خطرناکند. عفریت‌ها تحت شرایط خاصی وارد زندگی انسان می شوند، مثل انجام سحر سیاه که موکل آن عفریت دنهش باشد می تواند راه ورود آنها را به زندگی انسان باز کند. در این شرایط شخص قربانی در عذاب بزرگی خواهد بود. دفع این عفریت‌ها و یا باطل کردن این سحر برای ساحران دشوار و خطرناک است. ظاهر آنها مثل غول هاست، پوستی سفید با هیکلی درشت و پر اباحت دارند. در میان عفریت‌ها دنهش تقریباً جزء قبایل قدرتمند محسوب می شود. آنها از نظر جمعیت نیز بسیارند. ارتباط اعضای این قبیله برای انسان آسان نیست، زیرا آنها انسانها را موجوداتی ضعیف و ناخوشایند می‌پندارند. بر همین اساس این ارتباط را بی ارزش و پوچ تلقی می‌کنند. در این بین انسان‌هایی که موفق به ارتباط و پیمان بستن با این قبیله می‌شوند، از نظر ثروت، قدرت و هر چیزی که